اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سری حال باشین، خوشحال باشین جوانای عزیز و امیدوار هستم که امیتا که قبلا در مختلف ویدیوز ما گفتم باید نسبت به دین خو، نسبت به تعلیمات اسلامی، نسبت به احکامات اسلامی باید مطالعات شما زیاد باشه، باید علم شما باید زیاد باشه، انفارمیشن شما باید زیاد باشه، باید ریسرچ کنین. ای ریزه ویدیوها که ما برای شما جور منی اینها را گوش کنین و برای دیگه افرادها برسندنین. ما کوشش کنین که ویدیوز که جور منه تأخیر رو گوش کنین، نه از خاطر ازی که مو ویوز میخوایی، نه به خاطر ازی که یک ویدیو که مو جور منی برای زو مو تقریبا 2 3 घंटा مهنت منی، مختلف کتابها را کسته مطالعه منی، مختلف سایت ها توق منی، مختلف مجله ها یعنی مگزینز توق منی. تب جاکی یک 5 منت ویدیو برای شما جور منی. امیدوارم که تا آخر کد از مو مونین همیشه همیتر تاون مونین تا در آخر زمان موقع که شبهات و یلغار فکری و عقیدتی بسیار زیاد میشه. بسیاری از علما را حتی انسان میگن عالم نماها هستن که امو خط و دایرکشن دین را که باید فالو مکد و باید پیش مبرد، اون راه کسته اونها رفتن بیراهی را اختیار کردن. مو دمنی معاشق و مومینگرنی بسیاری از علما را اینها کج رفتن. از اول به سیکولار افراد، دیسی سیکولار افراد، از اول به سوشل میدیا که است دورشی است، تکنولوژی دورشی است، بسیار زیاد که است شبهات زیاد میشه. لذا مو باید طرفش توجه بدیم و باید طرفش دقت کنیم و باید مطالعات مو بخشین زیاد شونه. ما امروز میخوایم که آهسته آهسته سیکولار افرادی که دین را سیاست جدا خیال مونه، اسلام را سیاست جدا خیال مونه، احکامات اسلامی را فقط در نماز، در روزه مثلا دمزی مسائل ها مربوط مونه و دین را یک احکام فردی دیگه احکام اجتماعی دیگه تعلق نداره، در حکومت داری تعلق نداره، اینها رو جوابایش میدی. حتی همین نماز را اگر توخ کنی اینها امو نماز را هم نگاه فردی تو منمو نماز جماعت داره، نماز جمعه داره، نماز عید داره، اینها تمام پیغامات از نه پیغامات اجتماعی هست که مو باید ریلیشنشیپ مو اجتماعی را که نشون میده. مو در باره نه آهسته آهسته گفتگو کده موری. خب از زنمایی در مرحله اول که اگر توخ کنی امو زندگی انسان ها را مطالعه کنی، حکومت یک امر مهم و ضروری در تاریخ بشریت بوده. در طول تاریخ مو توق منی که حکومت ها بسیار اهم رول ادا کرده در مسائل ملک ها، یعنی در مسائل امزو ملک های خوب برای عوام خو قوانین که درست کردن، برای عوام رفای عوام خو، برای رفای ریایای خو، برای رفای مردم خو مختلف قوانین جور کردن و از دشمن ها که یک پالیسی جور کردن، بعض اوقات داخله پالیسی جور مونن، بعض اوقات جور کردن بلکه عالم جور مونن، بعض اوقات خارجه پالیسی که داره. لذا حکومت اگر متوخ کنی یا حکومت داری توخ کنی، یک مسئله حکومت داری یک مسئله اجتماعی هسته، یک نکته اجتماعی را انسان متوجه میشه از حکومت داری که را تا سیکولار افراد هم قبول داره که حکومت داری یک مسئله اجتماعی همزو خاطر خوی نموه که حکومت داری را از دین، از سیاست، از اسلام جدا مونه. موگه دین امو دایره حد و حدود چی مسائل فردی را باید در شکسته بیرسه، نماز، روزه و از این مسائل ها. خب مو توق منی که در مرحله دوم حکومت هایی که به وجود آمده در طول تاریخ و اهم رول ادا کردن، بعض اوقات حاکم ها یا حکومت ها ظالم بودن، بعض اوقات اینا عادل بودن. یعنی کردار حکومت ها اگر توخ کنی 2 قسم بوده، یا ظالمانه بوده یا منصفانه بوده، یا برای رفای مردم خو کار کردن یا مردم خو که است در مشکلات مبتلا کرده. خب پس ما نتیجه ایر میگیری که در طول تاریخ نکته‌ای که بیت از مایا حکومت چی ظالم و چی عادل یک امر ضروری بوده و عالم هست. البته برای نظم و نسق یک ملک یک حاکم باید باشه. حتی در قدیم که متوغمنی و زمان که دموکراسی نبوده و زمان که انتخابات نبوده، الیکشن نبوده، یک بادشاه که است حکومت مکده بوده و برای از اینکه مردم خود رفاه برسندن یا مثلا یک دیسیپلینی منی
یک ملک باید باشه یا ملکشی باشه دوزهار که است سزا میده در مقابل دشمن ها باقاعده اسلحه که است اینا رزرو میکردن جور میکردن خب مقابله میکردن. این نکته واقعا ما متوجه میشه که حاکم دو قسم بوده، یا ظالم بوده یا منصف بوده. عالمای د مرحله سوم توغنه که د منی نیجر بلاغه امو اگزیستنس آف دی گورنمنت را مولای متقیان بیان کرده که حکومتداری یک امر ضروریه. یعنی 14 سال پیش این نکته اجتماعی را امام علی علیه السلام منی نیجر بلاغه بیان کرده لابد للناس من امیر بر و او فاجر، که درباره مردم، یعنی مردم ناچار است که یک حاکم داشته باشه، حتی حاکم ظالم یا حاکم خوب. معنیش نیست که مولا به طور مطلق یک حکومت را قبول داره و او باید ظالم باشه، نه. مولا مای د مرحله اول د مرحله فرست استپ میخواد یک اگزیستنس یک حکومت را، یک گورنمنت را برای مشمو بیان کنه. اوصاف از گورنمنت چی است، خصوصیات از گورنمنت چی باشه، او سکند استپ است که ما ان شاء الله در دیگه ویدیو برای شما بیان مونی. لذا از تعلیمات اسلامی مو متوجه میشی که حکومت بودو دی اگزیستنس اف دی گورنمنت یک امر بسیار ضروری است که اهل بیت امفسایز کرده برای این چیز. اهل بیت بسیار اهمیت شرک بیان کرده. نمیشه که یک ملک یا یک عوام یا یک سوسایتی که منیش مردم زندگی منش خود یک سربرا نداشته باشه. اوصاف چیش گفتم چی است اونها رو ان شاء الله دیگه ویدیو در خدمت شما میگی. پس مو از این کلام مولا از این استفاده منی که سیاست از دین جدا نیست، دین از مسائل اجتماعی جدا نیست و ای که ما سیکولار افراد دین را محدود منه به مسائل فردی، اینها واقعا ریسرچ نکردن، اینها واقعا احکام اسلامی رو، روح احکام اسلامی را نفهمیدن، فلسفه احکام را نفهمیدن. حتی بعضیا که همی احکام را که احکام اسلامی مربوط به مسائل فردی است، یعنی انسان باید بر نماز بخونه یا روزه بگیره، همین روزه خود یک اجتماعی اثرات داره، اثرای امپکت که اثرات یعنی امپکت داره از خود من اجتماع، نماز از خود یک امپکت داره. اینها را مومیتنی حتی یک مسائل اجتماعی شی، نکات اجتماعی شی برای مردم بیان کنی، آیسته آیسته در خدمت شما ما بیان مونم. احکام اسلامی را کر توخ کنی عزیزانی من، برادرانی من، احکام اسلامی نسبت به مسائل فردی بسیار کم است، بلکه احکام اجتماعی اسلام بسیار زیاد است. احکام اسلام اجتماعی اسلام بسیار زیاد است که ما ایرم ان شاء الله آیسته آیسته بیان مونی. ما از دیسی سیکولار افراد که در سوشال میدیا و اینا مینگرنی ما گزارش مونم، واقعا ما از نه میخوایم که چون زندگی یک بار میلاو میشه شما را، زندگی یک دفعه شما را میلاو میشه. خب شما باید چیکار کنید؟ باید در حقیقت برسید، یا برین در حقیقت سیکولاریسم برسین که مثلا این حق است، یا در دین برسین. خب مکتب ها زیاد است، باید مطالعه کنین دیگه. واقعا خب زندگی دو مرتبه میلاو نمیشه که ما باید 6 سال بعد، 40 سال بعد، 50 سال بعد بگم نه مال ما دین رو مطالعه کنیم. نه، خب حالی شما جوان هستین، حالی شما انرژی دارین، تایم دارین، مطالعه کنین بغیر تعصب، بغیر تعصب. سیکولاریسم را باید مورد مطالعه قرار بدین، دین را هم مورد مطالعه قرار بدین. آرتیکلز لاکها آرتیکلز درباره اینکه که دین و سیاست یک است لیکای شده، دلایل بیان شده، منطقی دلایل بیان شده، لاجیکلی آرگومنتس که است بیان شده. اگر واقعا تو تعصب نداری، اگر تو دلتنگ نیستی، اگر تو ایگو خودغرضی منیتون نیسته، خب تو باید مطالعه کنی، باید واقعا بوری بخوانی. اگر در یک نکته حقیقت رسیدی خب قبول کو، اگر واقعا نرسیدی از بعد برو مکتب سیکولاریسم خود کستا پیش ببر. جای توهین و جای ازی که تهمت بزنی که ایجنت ایران است، ایجنت فلانی است و ای ایران فوبیا که یک حربه بنوان یک حربه یک تولز شما استعمالین، این واقعا فایده نداره. جوان ها امروز درو بیدار کسته شده رئیس است. لذا بغیر کدام تعصب و تنگ نظری تعلیمات اسلامی را شما مطالعه کنین. در میدان سیاست، در میدان ببخشید، در میدان اقتصاد هم امام علی علیه السلام وظایف یک حکومت را بیان کرده، دیگر روایات هم بیان شده. درباره پروداکشن مو روایات داره، درباره قیمت گذاری مو روایات که داره. ما خود ماسترز ما
که ما تیسیس لیکایی کردم درباره پرایس کنترل بود که آیا واقعا گورنمنت اینترفیر میتونه در بازار که کنترل کنه قیمت ها را دکاندار بگذی بعد مثلا تو گوشت را مثلا که در پاکستان ماه رمضان مبارک امیتر مشکی تو گوشت را 800 روپیه زیاد ندی. آیا واقعا اقتصاد کلاسیک چی مگه اقتصاد اسلامی که است چی مگه روایات 1400 سال پیش بیان کده نکده اینترفیر میتونه گورنمنت یا نه. ما پورا تیسیس میبریم زیست ماسترز ما که اورم ان شاء الله مو آهسته آهسته در خدمت شما بیان مونی. حکومت اسلامی واقعا اگر توخ کنی دمنی اقتصاد بالعکس نظام سیکولاریسم و بالعکس نظام امی کپیتالیسم نظام سرمایه‌داری و بالعکس نظام امی سوشالیسم و غیره که اشتراکیت را اینا مثلا امو نظریه شی داره یا کپیتالیسم امو فردیت را امو اندیویدوال یا خصوصی سازی مگه در فارسی طرف زو توجه داره. اسلام بالعکس از اینا هم نفی فردی را مد نظر داره هم نفی اجتماعی را که است مد نظر داره که مو انشاءالله گفتم اینها را در خدمت شما آهسته آهسته بیان مونی. لذا امروز مو این نتیجه گرفتی که مولا مایا حکومت را یک امر ضروری خیال مونه، لیکن خصوصیات حکومت چی است؟ عادل حکومت باید باشه اور در ویدیوز آینده در خدمت شما بیان مونی. پروردگار عالم مور توفیق بده که با بغیر کدام تعصب بغیر کدام تنگ نظری دنبال حق و حقیقت باشی. حتی اگر حقیقت یورپی ممالک است باید قبول کنی واقعا اگر حقیقت است، اگر سراب نیه، اگر فمینیسم و فلان فلان اینها حقیقت است، اگر تو دیگ امو آرگومنتسی صحیح نه سراب نه توهم نه وهم رفتی رسیدی خب بسم الله بر پرچارش کن. لیکن از این لبا تو دین را هم واقعا مورد مطالعه قرار داده که مو دمنی تاریخ توخ منی که وقتی که یمی علمای وهابی کٹر وهابی اینها هم ده بغیر تعصب وقتی که روایات را توخ کده اینها هم مکتب تشیع را قبول کردن و مسئله فدک است، مسئله خلافت است، اینا که بغیر تعصب عمدن مسائل که توخ کردن واقعا اینا دین حق را قبول کردن. بعد اشی که دین حق را قبول نکده و حق و حقیقت را هم درو مگه بعضی اوقات مانند طارق جمیل ولی انسان ها مانند انجینیر میرزا ولی انسان ها من كنت مولا فهذا علی المولا را قبول در خلافت را که مالی مولا هسته او قبول نمونه اونا یک مرض دارن و یک غرضی است یا واز ترس مخرن یا یک مفاداش تا خطر مشه سری عام کلا اقرار نمونه او یک علایده مسئله است. لیکن واقعا اگر انسان بغیر تعصب اگر مطالعه کنه یا تحقیق کنه ریسرچ کنه ما این گارانتی میدم که او حتما مذهب حق را قبول مونه. امام پنجم ازمو گفته که بغیر تعصب اگر گواهی ازمو رسته فرامین ازمو شما در شرق برسندین در غرب برسندین اگر اونا بیشنوا چون که مطابق فطرت است مطابق وجدان است اینها اونا را قبول مونه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.